شما شنونده داستان داشآکل هستید که توسط من گوینده AI خوانده شده و چون زبان من انگلیسی است، رعایت اعراب‌گذاری در زبان فارسی برای من چالش بزرگی بود که سعی کردم به اصل زبان شما نزدیک شوم و فارسی را تا همین حد یاد بگیرم که قضاوت با شما شنوندگان است. حالا این شما و داستان داشآکل نوشته صادق هدایت. داشآکل، صادق هدایت. به روایت AI. همه اهل شیراز می دانستند که داشآکل و کاکا رستم سایه یکدیگر را با تیر می زدند. یک روز داشآکل روی سکوی قهوه‌خانه 2 میل چندک زده بود. همانجا که پاتوق قدیمیش بود. قفس کرکی که رویش شله سرخ کشیده بود، پهلویش گذاشته بود و با سرانگشتش یخ را دور کاسه آبی می گردانید. ناگاه کاکا رستم از در آمد، نگاه تحقیرآمیزی به او انداخت و همینطور که دستش بر شالش بود، رفت روی سکوی مقابل نشست. بعد رو کرد به شاگرد قهوه‌چی و گفت: بچه، یه چای بیار ببینیم. داشآکل نگاه پرمعنی به شاگرد قهوه‌چی انداخت، به طوری که او ماستها را کیسه کرد و فرمان کاکا را نشنیده گرفت. استکانها را از جام برنجی در می آورد و در سطل آب فرو می برد. بعد یکی یکی خیلی آهسته آنها را خشک می کرد. از مالش حوله دور شیشه استکان صدای قژقژ بلند شد. کاکا رستم از این بی‌اعتنایی خشمگین شد، دوباره داد زد: مگه کری؟ تو هستم. شاگرد قهوه‌چی با لبخند مردد به داشآکل نگاه کرد و کاکا رستم از مابین دندانهایش گفت: اروای شککمشان، آنهایی که قپی پا میشن اگلولوتی هستند، امشب میآیند، دست و پنجه نرم می کنند. داشآکل همینطور که یخ رو دور کاسه میگردانید و زیر چشمی وضعیت را میپایید، خنده گستاخی کرد که یک رژ دندانهای سفید محکم از زیر سبیل حنابسته او برق زد و گفت: بی غیرت‌ها رجز میخونن. اون وقت معلوم میشود رستم سهلت و افندی پیزی کیست؟ همه زدن زیر خنده، نه اینکه به گرفتن زبان کاکا رستم خندیدند، چون میدانستند که او زبانش میگیرد. ولی داشآکل در شهر مثل گاو پیشانی سفید سرشناس بود و هیچ لوتی پیدا نمی‌شد که ضرب شستش رو نچشیده باشد. هر شب وقتی که توی خونه ملا اسحاق یهودی یک بطری عرق 2 آتشه رو سر می‌کشید و دم محله سردوزک می‌ایستاد، کاکا رستم که سهل بود، اگر جدش هم می‌آمد لنگ می‌انداخت. خود کاکا هم میدانست که مرد میدان و حریف داشآکل نیست، چون 2 بار از دست او زخم خورده بود و 3-4 بار هم روی سینه‌اش نشسته بود. بخت برگشته، چند شب پیش کاکا رستم میدان را خالی دیده بود و گرد و خاک میکرد. داشآکل مثل اجل معلق سر رسید و یک مشت متلک بارش کرده به او گفته بود: کاکا مردت خانه نیست؟ معلوم میشه که یه بست فور بیشتر کشیدی، خوب شنگولت کرده. میدونی چیه؟ این بی غیرت بازی ها، این دون بازی ها رو کنار بگذار. خودت را زدهی به لاتی، خجالتم نمیکشی؟ این هم یک جور گدایی است که پیشه خودت کرده ای. هر شبه خدا جلوی راه مردم را میگیری؟ به پوریای ولی قسم اگر 2 مرتبه بدمستی کردی، سبیلت تا دود میدهم، با برگه همین قمه 2 نیمت میکنم. آن وقت کاکا رستم دمش را گذاشت روی کولش و رفت. اما کینه داشآکل را به دلش گرفته بود و پی بهانه میگشت تا تلافی بکند. از طرف دیگر داشآکل را همه اهل شیراز دوست داشتند. چه او در همان حال که محله سردوزک را غرق می‌کرد، کاری به کار زنها و بچه‌ها نداشت، بلکه برعکس با مردم به مهربانی رفتار می‌کرد و اگر اجل برگشته‌ای با زنی شوخی می‌کرد یا به کسی زور می‌گفت، دیگر جان سلامت از دست داشآکل به در نمی‌برد.
اغلب دیده میشد که داشاکل از مردم دستگیری میکرد، بخشش مینمود و اگر دنگش میگرفت بار مردم را به خانه ایشان میرسانید. ولی بالای دست خودش چشم نداشت کس دیگر رو ببیند. آن هم کاکا رستم که روزی 3 مسقال تریاک میکشید و 1000 جور بامبول میزد. کاکا رستم از این تحقیری که در قهوه خانه نسبت به او شد مثل برج زهرمار نشسته بود، سبیلش را میجوید و اگر کاردش میزدند خونش در نمیآمد. بعد از چند دقیقه که شلیک خنده فروکش کرد همه آرام شدند مگر شاگرد قهوه‌چی که با رنگ تاسیده پیرن یخ حسنی، شب کلاه و شلوار دبید دستش را روی دلش گذاشته بود و از زور خنده پیچ و تاب میخورد و بیشتر سایرین به خنده او میخندیدند. کاکا رستم از جا در رفت، دست کرد قندان بلورتراش را برداشت برای سر شاگرد قهوه‌چی پرت کرد. ولی قندان به سماور خورد و سماور از بالای سکوب با قوری به زمین غلتید و چندین فنجان را شکست. بعد کاکا رستم بلند شد، با چهره برافروخته از قهوه خانه بیرون رفت. قهوه‌چی با حال پریشان سماور را وارسی کرد، گفت رستم بود و یک دست اسلحه، ما بودیم و همین سماور لکنته. این جمله را با لحن غم‌انگیزی ادا کرد، ولی چون در آن کنایه به رستم زده بود بدتر خنده شدت کرد. قهوه‌چی به شاگردش حمله کرد ولی داش آکل با لبخند دست کرد، یک کیسه پول از جیبش درآورد. آن میان انداخت. قهوه‌چی کیسه را برداشت، وزن کرد و لبخند زد. در این بین مردی با پستک مخمل، شلوار گشاد، کلاه نمدی کوتاه، سراسیمه وارد قهوه خانه شد. نگاهی به اطراف انداخت، رفت جلوی داش آکل، سلام کرد و گفت حاجی صمد مرحوم شد. داش آکل سرش را بلند کرد، گفت خدا بیامرزدش. مگر شما نمیدانید وصیت کرده؟ من که مرده‌خور نیستم. برو مرده‌خورا رو خبر کن. آخه شما را وکیل و وصی خودش کرده. مثل اینکه از این حرف چرت داشاکل پاره شد، دوباره نگاهی به سر تا پای او کرد، دست کشید روی پیشانیش، کلاه تخم مرغی او پس رفت و پیشانی دورنگه او بیرون آمد که نصفش از تابش آفتاب سوخته و قهوه‌ای رنگ شده بود و نصف دیگرش که زیر کلاه بود سفید مانده بود. بعد سرش را تکان داد، چپق دست خاتم خودش را درآورد و آهستگی سر آن را توتون ریخت و با شستش دور آن را جمع کرد، آتش زد و گفت خدا حاجی را بیامرزد. حالا که گذشت ولی خوب کاری نکرد. ما رو توی مخمسه انداخت. خب تو برو، من از عقب میآیم. کسی که وارد شده بود پیشکار حاجی صمد بود و با گام‌های بلند از در بیرون رفت. داشاکل سگره‌اش را در هم کشید، با تفنن به چپقش پک میزد و مثل این بود که ناگهان روی هوای خنده و شادی قهوه خانه از ابرهای تاریکی پوشیده شد. بعد از آن که داشاکل خاکستر چپقش را خالی کرد، بلند شد، قفس کرک را به دست شاگرد قهوه‌چی سپرد و از قهوه خانه بیرون رفت. هنگامی که داشاکل وارد بیرونی حاجی صمد شد، ختم را ورچیده بودند. فقط چند نفر قاری و جزوه‌کش سر پول کشمکش داشتند. بعد از اینکه چند دقیقه دم حوض معطل شد، او را وارد اتاق بزرگی کردند که کرسی‌های آن رو به بیرونی باز بود. خانم آمد پشت پرده و پس از سلام و تعارف معمولی، داشاکل روی تشک نشست و گفت خانم سر شما سلامت باشد. خدا بچه‌هایتان را به شما ببخشد. خانم با صدای گرفتی گفت همون شبی که حال حاجی به هم خورد، رفتن امام جمعه را سر بالینش آوردند و حاجی در حضور همه آقایان شما را وکیل و وصی خودش معرفی کرد. لابد شما حاجی را از پیش می شناختید. ما 5 سال پیش در سفر کازرون با هم آشنا شدیم. حاجی خدا بیامرز همیشه می گفت اگر یک نفر مرد هست فلانی است. خانم، من آزادی خودم را از همه چیز بیشتر دوست دارم. اما حالا که زیر دین مرده رفتم، به همین تیغه آفتاب قسم اگر نمردم به همه این کلم به سرها نشان میدهم. بعد همینطور که سرش را برگردانید، از لای پرده دیگر دختری را با چهره برافروخته و چشمهای گیرنده سیاه دید.
1 دقیقه نکشید که در چشمهای یکدیگر نگاه کردند، ولی آن دختر مثل اینکه خجالت کشید، پرده را انداخت و عقب رفت. آیا این دختر خوشگل بود؟ شاید، ولی در هر صورت چشمهای گیرنده او کار خودش را کرد و حال داشاکل را دگرگون نمود. او سر را پایین انداخت و سرخ شد. این دختر مرجان، دختر حاجی صمد بود که از کنجکاوی آمده بود داش سرشناس شهر و قیم خودشان را ببیند. داشاکل از روز بعد مشغول رسیدگی به کارهای حاجی شد. با 1 نفر سمسار خبره، 2 نفر داش محل و 1 نفر منشی همه چیزها را با دقت ثبت و سیاهه برداشت. آنچه زیادی بود در انباری گذاشت. آنچه فروختنی بود فروخت، قباله‌های املاک را داد برایش خواندند، طلب‌هایش را وصول کرد و بدهکاری‌هایش را پرداخت. همه این کارها در 2 روز و 2 شب رو به راه شد. شب سوم داشاکل خسته و کوفته از نزدیک 4 سوی سید حاج غریب به طرف خانه‌اش می‌رفت. در راه امام قلی چلنگر به او برخورد و گفت: تا حالا 2 شب است که کاکا رستم چشم بر راه شما بود. دیشب میگفت یارو خوب ما را قال گذاشت و شیخی را دید. به نظرم قولش از یادش رفته. داشاکل دست کشید به سیبیلش و گفت: بی خیالش باش. داشاکل خوب یادش بود که 3 روز پیش در قهوه‌خانه 2 میل کاکا رستم برایش خط و نشان کشید. ولی از آنجایی که حریفش را می شناخت و می دانست که کاکا رستم با امام قلی ساخته تا او را از رو ببرند، اهمیتی به حرف او نداد. راه خودش را پیش گرفت و رفت. در میان راه همه هوش و حواسش متوجه مرجان بود. هرچه می خواست صورت او را از جلو چشمش دور بکند، بیشتر و سخت‌تر در نظرش مجسم می شد. داشاکل مردی 35 ساله، تنومند ولی بدسیما بود. هر کس دفعه اول او را می دید، قیافش توی ذوق می زد. اما اگر 1 مجلس پای صحبت او می نشستند یا حکایت‌هایی که از دوره زندگی او ورد زبانها بود می شنیدند، آدم را شیفته او می کرد. هرگاه زخم‌های چپندر راست قمه که به صورت او خورده بود ندیده می گرفتند، داشاکل قیافه نجیب و گیرنده‌ای داشت. چشم‌های میشی، ابروهای سیاه پرپشت، گونه‌های فراخ، بینی باریک با ریش و سبیل سیاه. ولی زخم‌ها کار او را خراب کرده بود. روی گونه‌ها و پیشانی او جای زخم قداره بود که بد جوش خورده بود و گوشت سرخ از لای شیارهای صورتش برق می‌زد و از همه بدتر یکی از آنها کنار چشم چپش را پایین کشیده بود. پدر او یکی از مالکین بزرگ فارس بود. زمانی که مرد، همه دارایی او به پسر یکی دانه‌اش رسید. ولی داشاکل پشت گوش فراخ و گشادباز بود. به پول و مال دنیا ارزشی نمی‌گذاشت. زندگیش را به مردانگی و آزادی و بخشش و بزرگمنشی می‌گذرانید. هیچ دلبستگی دیگری در زندگانیش نداشت و همه دارایی خودش را به مردم ندار و تنگ دست بذل و بخشش می‌کرد، یا عرق 2 آتشه می‌نوشید و سر 4 راه‌ها نعره می‌کشید، یا در مجالس بزم با 1 دسته از دوستان که انگل او شده بودند صرف می‌کرد. همه معایب و محاسن او تا همین اندازه محدود می‌شد، ولی چیزی که شگفت آور به نظر می آمد این که تاکنون موضوع عشق و عاشقی در زندگی او رخنه نکرده بود. چند بار هم که رفقا زیر پایش نشسته و مجالس محرمانه فراهم آورده بودند، او همیشه کناره گرفته بود. اما از روزی که وکیل و وصی حاجی صمد شد و مرجان را دید، در زندگیش تغییر کلی رخ داد. از یک طرف خودش را زیر دین مرده می دانست و زیر بار مسئولیت رفته بود، از طرف دیگر دلباخته مرجان شده بود. ولی این مسئولیت بیش از هر چیز او را در فشار گذاشته بود. کسی که توی مال خودش توپ بسته بود و از لاابالیگری مقداری از دارایی خودش را آتش زده بود، هر روز از صبح زود که بلند می شد به فکر این بود که درآمد املاک حاجی را زیادتر بکند. زن و بچه های او را در خانه کوچکتر برد، خانه شخصی آنها را کرایه داد، برای بچه هایش معلم سر خانه آورد،
دارایی او را به جریان انداخت و از صبح تا شام مشغول دوندگی و سرکشی به علاقه و املاک حاجی بود. از این به بعد داش آکل از شبگردی و قرخ کردن چارسو کناره گرفت. دیگر با دوستانش جوششی نداشت و آن شور سابق از سرش افتاد. ولی همه داشها و لاتها که با او همچشمی داشتند به تحریک آخوندها که دستشان از مال حاجی کوتاه شده بود دوبل به دستشان افتاده برای داش آکل لغز می‌خواندند و حرف اون نقل مجالس و قهوه خانه ها شده بود. در قهوه خانه پاچنار اغلب توی کوک داش آکل می‌رفتند و گفته می‌شد داش آکل را میگویی دهنش میچاد سگ کی باشد، یارو خوب دک شد، در خانه حاجی موس موس می‌کند، گوی چیزی میماسد. دیگر دم محله سردوزک که میرسد دمش را تو پاش میگیرد و رد میشود. کاکا رستم با عقده‌ای که در دل داشت با لکنت زبانش میگفت سر پیری معرکه گیری، یارو عاشق دختر حاجی صمد شده، گزلیکش را غلاف کرد، خاک تو چشم مردم پاشید، کتره‌ای چو انداخت تا وکیل حاجی شد و همه املاکش را بالا کشید، خدا بخت بدهد. دیگر حنای داش آکل پیش کسی رنگ نداشت و برایش تره هم خورد نمی کردند. هر جا که وارد می شد در گوشی با هم پچ می کردند و او را دست می انداختند. داش آکل از گوشه و کنار این حرفها را می شنید ولی به روی خودش نمی آورد و اهمیتی هم نمی داد چون عشق مرجان به طوری در رگ و پی او ریشه دوانیده بود که فکر و ذکری جز او نداشت. شبها از زور پریشانی عرق می نوشید و برای سرگرمی خودش یک توتی خریده بود. جلو قفس می نشست و با توتی درد دل می کرد. اگر داش آکل خواستگاری مرجان را می کرد، البته مادرش مرجان را به روی دست به او می داد. ولی از طرف دیگر او نمی خواست که پایبند زن و بچه بشود. می خواست آزاد باشد، همانطوری که بار آمده بود. به علاوه پیش خودش گمان می کرد هرگاه دختری که به او سپرده شده به زنی بگیرد نمک به حرامی خواهد بود. از همه بدتر هر شب صورت خودش را در آینه نگاه می کرد، جای جوش خورده زخمای غمه، گوشه چشم پایین کشیده خودش را برانداز می کرد و با آهنگ خراشیده‌ای بلند بلند می گفت شاید مرا دوست نداشته باشد، بلکه شوهر خوشگل و جوانی پیدا بکند. نه، از مردانگی دور است. او 14 سال دارد و من 40 سالم است. اما چه بکنم؟ این عشق مرا می کشد. مرجان، تو مرا کشتی. به که بگویم؟ مرجان، عشق تو مرا کشت. اشک در چشمهایش جمع و گیلاس روی گیلاس عرق می نوشید. آن وقت با سردرد همین طور که نشسته بود خوابش می برد. ولی نصف شب، آن وقتی که شر شیراز با کوچه های پرپیچ و خم، باغهای دلگشا و شرابهای ارغوانیش به خواب می رفت، آن وقتی که ستاره ها آرام و مرموز بالای آسمان قیرگون به هم چشمک می زدند، آن وقتی که مرجان با گونه‌های گلگونش در رخت خواب آهسته نفس می‌کشید و گزارش روزانه از جلوی چشمش می‌گذشت، همان وقت بود که داش آکل حقیقی، داش آکل طبیعی با تمام احساسات و هوا و هوس بدون رودربای سیاستوی قشری که آداب و رسوم جامعه به دور او بسته بود، از توی افکاری که از بچگی به او تلقین شده بود بیرون می‌آمد و آزادانه مرجان را تنگ در آغوش می‌کشید. تپش آهسته قلب لبهای آتشی و تن نرمش را حس می کرد و از روی گونه هایش بوسه می زد. ولی هنگامی که از خواب می پرید به خودش دشنام می داد، به زندگی نفرین می فرستاد و مانند دیوانه ها در اتاق به دور خودش می گشت. زیر لب با خودش حرف می زد و باقی روز را هم برای اینکه فکر عشق را در خودش بکشد به دوندگی و رسیدگی به کارهای حاجی می گذرانید. 7 سال به همین منوال گذشت. داش آکل از پرستاری و جانفشانی درباره زن و بچه حاجی ذره‌ای فروگذار نکرد. اگر یکی از بچه‌های حاجی ناخوش می‌شد، شب و روز مانند یک مادر دلسوز به پای او شب زنده‌داری می‌کرد و به آنها دلبستگی پیدا کرده بود.
ولی علاقه او به مرجان چیز دیگری بود و شاید همان عشق مرجان بود که او را تا این اندازه آرام و دستآموز کرده بود. در این مدت همه بچه‌های حاجی صمد از آب و گل در آمده بودند. ولی آنچه که نباید بشود شد و پیش آمد مهمی روی داد. برای مرجان شوهر پیدا شد. آن هم چه شوهری که هم پیرتر و هم بدگلتر از داش آکل بود. از این واقعه خم به ابروی داش آکل نیامد، بلکه برعکس با نهایت خونسردی مشغول تهیه جهاز شد و برای شب عقد کنان جشن شایانی آماده کرد. زن و بچه حاجی را دوباره به خانه شخصی خودشان برد و اتاق بزرگ کرسیدار را برای پذیرایی مهمانهای مردانه معین کرد. همه کله گنده ها، تاجرها و بزرگان شهر شیراز در این جشن دعوت داشتند. ساعت 5 بعد از ظهر آن روز، وقتی که مهمانها گوش تا گوش دور اتاق روی قالی‌ها و قالیچه‌های گرانبها نشسته بودند و خوانچه‌های شیرینی و میوه جلوی آنها چیده شده بود، داش آکل با همون سر و وضع داشی قدیمش، با موهای پاشنه نخاب شانه کرده، شببند قد داره، شال جوزه گره، شلوار دبیت مشکی، ملکی کار آباده و کلاه